برید تمرین 72. 1. محمد ابن زکریای رازی در کجا متولد شد؟ محمد ابن زکریای رازی در شهر ری به دنیا آمد. 2. چرا رازی به چشم درد مبتلا شد؟ برای اینکه روز و شب آزمایش کیمیاگری می کرد. 3. آیا رازی توانست فلزات را به طلا تبدیل کند؟ خیر، او نتوانست فلزات را به طلا تبدیل کند. 4. چرا او به کیمیاگری مشغول شد؟ زیرا در آن زمان همه دانشمندان کیمیاگری می کردند. 5. کیمیاگران چه می‌خواستند؟ آنها می‌خواستند ماده‌ای پیدا کنند که با آن فلزات را به طلا تبدیل نمایند. 6. آیا رازی ریاضیدان هم بود؟ بله، او ریاضیات را هم در جوانی فرا گرفت. 7. معروفترین کتاب رازی چه نام داشت و درباره چه علمی بود؟ معروف ترین کتاب او حاوی نام داشت و درباره علم پزشکی بود. 8. الکل را برای اولین بار چه کسی به دست آورد؟ الکل را رازی برای اولین بار به دست آورد. 9. شهرت رازی در چه بود؟ شهرت رازی در علم پزشکی بود. 10. رازی برای مداوای چشمهایش چقدر پول داد؟ او برای معالجه چشمهایش 500 سکه طلا داد. 11. چرا رازی به تحصیل علم پزشکی پرداخت؟ برای اینکه سخن یک پزشک در او بسیار اثر کرد. 12. چرا رازی به بغداد رفت؟ برای اینکه بغداد در زمان رازی مرکز علم بود. 13. آیا رازی در شهر ری کارخانه‌ای تأسیس کرد؟ خیر، او یک بیمارستان در شهر ری ساخت. 14. رازی در کجا علم پزشکی را تدریس می کرد؟ رازی علم پزشکی را در بیمارستان شهر ری درس میداد. 15. رازی در کجا بیماران را معالجه می کرد؟ او بیماران را هم در بیمارستان شهر ری و هم در دربار امیران درمان می کرد.